سلام علیکم، خوش برگشتین به لاله‌لند. خب قیافه منو اگه ببینید خیلی حوصلم سر رفته و ناله است، به خاطر اینکه حوصلم سر رفته بود و تصمیم گرفتم که این فیلمو ببینم. بله، سابستنس. و دیگه اگه دیدید میدونید چی دارم میگم دیگه و چرا انقدر حالم اینطوری دگرگونه. اگرم ندیدید که به شدت توصیه میکنم ببینید. یا ابوالفضل، یا ابوالفضل، این چیه دیگه؟ یعنی فریکی ترین آخر فیلمی که تو زندگیم دیدم همین فیلمه. آخه داره چی میشه؟ وای، داره چه اتفاقی میفته؟ یکی به من توضیح بده. یعنی نمیخواد توضیح بده، میدونم، ولی دیگه خیلیه. وای، وای، نمیتونم نشون بدم این صحنه رو، میترسم به خاطر کپی رایت یوتیوب گیر بده. وای، به معنای واقعی حمام خون. بس دیگه، بیشتر نبینید که گیر ندن، ولی این فیلم رو باید ببینید. یعنی هر کسی که یک فیلم مریض سم میخواد ببینه، فیلم خیلی خوبیه ها، نمیگم بده، ولی یه فیلمی که واقعا پشماتو میریزونه آخرش مخصوصا. وای وای، باید ببینه این فیلمو. پشما. یا ابوالفضل، یا حضرت عباس، این چیه این الان؟ این مخلوط چی؟ وای خدای من، باورم نمیشه، باورم نمیشه، باورم نمیشه. داره چی میشه؟ خدایا، این چی؟ و تمام، و تمام. یعنی دخترا این فیلم باید دیده شه. یعنی حالا دخترا پسرا هم باید ببینن، ولی به نظر من یه فیلمی که همه خانم‌ها باید یه بار ببینن تو زندگیشون. اصلا نبینی نصف از زندگیت در واقع میشه گفت برفناست. از اونجایی که تنها بودم و حوصله‌ام سر رفته بود، از قضا شب یلدا هم بود، تصمیم گرفتم بزنم از خونه بیرون و از این فرصتی که تو شهر قشنگ سن پترزبورگ هستم و فردا باید برگردیم استفاده کرده باشم و حال و هوای کریسمس رو اینجا هم دیده باشم. اینجا که اومدم، یکی از اصلی ترین خیابون‌های سن پترزبورگ به اسم نفسکی پراسپکت و اینجا مغازه سوغاتی فروشی که همه چی توش پیدا میشد و کلی از نشونه ها و سیمبل های روسیه و مخصوصا سن پترزبورگ همه جورش توی هر مدلی که بخواید پیدا میشد. شکلات، مجسمه، قاب عکس، کلا هر مدل کوچیک و بزرگ یادگاری که بخواید اینجا داشته باشید یا ببرید سوغاتی واسه عزیزانتون. این ساختمون خوشگلی که می‌بینید یکی از بزرگترین و معروف‌ترین کتابفروشی و کتابخونه‌های سن پترزبورگ که روبروی کلیسای جامع کازان قرار داره. اسم این کتابخونه یا کتابفروشی دوم کینگی هست که در واقع همون خانه کتاب. این هم که یکی از معروف‌ترین کلیساهای اینجا، کلیسای ناجی در خون.
اینجا هم که ورودی موزه معروف هرمیتاژه. Война без особых причин, война дела молодых, лекарства против морщин, красная кровь. Were you here before? Can look you it feels like an angel. Still makes me cry. So like a better. And the beautiful world. I wish I was special, so very special. But I'm don't care if it ends. I wanna. این همون کتابخونه است که چند دقیقه پیش بهتون گفتم. واقعا خیلی دوستش دارم، خیلی خوشگل و فانتزیه. یه روز میبرمتون داخلش، هم حتما نشونتون میدم. Наверное, слишком люблю, я снова слушать эфиру. Сжигаю тебя тысячи раз. Я слишком люблю, ты каждый мой маленький вирус. Я снова буду ждать тебя, بعد از حدود 2-3 ساعت پیاده روی دیگه خیلی خسته شده بودم و گشنه که تصمیم گرفتم بیام تو پاساژ گالریا، قسمت فودکورتش که یه دنیای بزرگی از غذاها رو دارن، یه چیزی سفارش بدم و بخورم. یه نیم ساعتی نشستم و استراحت کردم تا بعدش به دوستام توی بار ملحق بشم. Пускай капризит успех, он играет везде, кто может первым рассмеяться над собой. Пой, засыпая, пой во сне, проснись и пой. Часто взрослых слышать дети. فردا صبحش وقتی بیدار شدیم با این برف خوشگل روبرو شدیم. تصمیم گرفتیم دیگه لباسامون رو بپوشیم، وسایلمون رو جمع کنیم و اتاق رو تحویل بدیم و بریم یه جای صبحونه دبش بزنیم بر بدن و بعد راه بیفتیم سمت خونه.
خب این میز پرهیجانی که میبینید در واقع مخلوطی از صبحونه و ناهار بود برای ما، چون یکم دیر شده بود و دیگه ما مخلوطش کردیم و خیلی خیلی نگم چقدر خوشمزه بود. فقط انقدر زیاد بود که من متاسفانه نتونستم تموم کنم همشو و خیلی ناراحت بودم که نمیتونم تا تهشو بخورم.